سلام. احتمالاً براتون پیش اومده که وقتی شمع ماشینتون رو دارید باز میکنید متوجه میشید که دور تا دور شمع ماشین خیس و روغنی شده. در مواقع هم ممکنه که این قسمت رو شما ببینید که روغنی شده، قسمت رزوه ها و الکترودش، که اینجا هم دقیقاً همونه. این قسمت رزوه ها و الکترود میبینید که بله، بعد باز کردن شمع متوجه روغنی شدن شمع میشید. اما دلیل روغنی شدن این شمع ها چیه و ما چطوری علت این مشکل رو پیدا کنیم؟ من اول از اون شمعی شروع میکنم که این قسمتش، در واقع قسمت بالاییش و سرامیکیش، پر از روغنه. ببینید شاید تو نگاه اول براتون نگران کننده باشه، اما باید بگم که دلیل این مشکل خیلی ساده است و به راحتی میشه مشکل رو حل کرد. ببینید معمولا دلیل این مشکل خرابی لاستیک های درپوش سرسیلندره. ببینید این قسمت خب داخل سرسیلندر در واقع نصبه، که قسمت بالایش هم بیرون از سرسیلندره که ما خب وایر رو در واقع کوئل بهش نصب میشه. خب این قسمت هم چاه در واقع شمعه و زیر این قسمت لاستیک های وجود دارن که باعث میشن که حالا داخل، چون سرسیلندر باید دائما روغن کاری بشه، اون درپوش نمیذاره که این روغن به بیرون پرت بشه و حالا ما بین این قسمت ها هم لاستیک های قرار داره. این لاستیک ها خب در مرور زمان دچار فرسودگی و خرابی میشن و همین عامل باعث میشه که روغن از این قسمت ها و حالا قسمت درپوش سرسیلندر نشت پیدا کنه به چاه شمع و همین عامل باعث میشه که شما وقتی شمع رو باز میکنید متوجه پر بودن این قسمت از روغن میشید، که خب ما باید اول این قسمت رو باز کنیم و اون لاستیک ها رو تعویض کنیم و مشکل به همین سادگی حل میشه. و حالا برای تمیز کردن اون روغنی که این قسمت پر شده میشه حالا با دستمال و حالا فشار هوا و یا روش های دیگه اون روغن رو از این قسمت تخلیه کرد. اما در مورد شمع هایی که قسمت رزوه هاش و الکترودش روغنی شدن، که اینجا توی رزوه ها و الکترود حالت روغنی رو ما میبینیم، تو این حالت ما باید یه مقدار نگران باشیم. ببینید دلایل مختلفی وجود داره که این سر شمع ها روغنی میشه، که حالا من اینجا نوشتم اینا رو. دلیل شماره 1 گرفتگی دریچه PCV. ببینید دریچه PCV یا شیر تهویه میلدن که حالا به سوپاپ PCV هم مشهوره، توی تمامی خودروها وجود داره و همیشه یه مقداری هم بخارات و هوای فشرده که از حالا ما بین درزهای پیستون ها وارد محوزه میلنگ میشه باعث میشه توی محوزه میلنگ فشارات زیادتر بشه و برای اینکه بتونن این فشار اضافی رو از محوزه میلنگ خارج کنن اومدن دریچه PCV رو تعبیه کردن، که خب جلوگیری میکنه از ورود این بخارات به جو و این دوباره برمیگرده به چرخه احتراق، همراه با بنزین میسوزه این بخارات و دوباره گردش پیدا میکنه و این چرخه ادامه داره. اما وقتی که این دریچه دچار انسداد و گرفتگی شده باشه باعث میشه فشار توی محوزه میلنگ زیاد بشه و همین عامل باعث میشه مشکلاتی توی خودرومون به وجود بیاره، از جمله نشت و روغن ریزی از قسمت‌های مختلف موتور، روشن شدن چراغ تک، نوسان داشتن دور موتور خودرومون، روغنی شدن سر شمع‌ها و یک سری مشکلات دیگه. پس یکی از اون عوامل ایجاد کننده که حالا باعث میشه سر شمع‌ها روغنی بشه گرفتگی توی دریچه PCV. دلیل شماره 2 خرابی واشر سرسیلندر. ببینید واشر سرسیلندر جزو اون قطعاتیه که در مرور زمان دچار خرابی و نیمسوزی میشه و همین عامل باعث میشه که روغن موتور نشت پیدا کنه به سرسیلندر، که در نهایت میرسه به سر شمع‌ها و حالا یک سری مشکلات دیگه از جمله پایین اومدن کمپرس موتور و افت توان رو ما شاهد هستیم. و حالا در مواردی هم میبینیم که مایع خنک کننده چون نشت پیدا کرده سر شمع‌ها و سر الکترود که این قسمت میشه در واقع حالت سفدوده سفید رنگ رو به خودش میگیره، که این یکی از اون نشانه های خرابی واشر سرسیلندر محسوب میشه. و برای اینکه مطمئن بشیم از نیمسوزی واشر سرسیلندر باید علائم دیگه‌اش رو هم مد نظر قرار بدیم. دلیل شماره 3 خرابی لاستیک ساق سوپاپه. ببینید لاستیک های ساق سوپاپ در مرور زمان دچار خرابی و فرسودگی میشن و حالا اینا خاصیت ارتجاعی خودشون رو از دست میدن.
برای اینکه ما تشخیص بدیم که مشکل از لاستیک ساخت سوپاپه، معمولا یک سری علائم و نشانه ها داره که یکی از این علائم در واقع اوایل صبح که ما استارت رو میزنیم، دو چند دقیقه اول که ماشین کار میکنه میبینیم که دود آبی رنگی از در واقع اگزوز خارج میشه که این یکی از اون علائمشه. معمولا هم ماشینمون روغن کم میکنه، در هر 1000 کیلومتر زیر 1 لیتر در واقع کم کردن روغن موتور رو ما شاهد هستیم. از این طریق میشه تشخیص داد که لاستیک ساخت سوپاپ دچار خرابی شده. اما حالا چرا وقتی لاستیک ساخت سوپاپ خراب میشه روغن میزنه به سر این شمع ها؟ ببینید همونطور هم که گفتم، چون این لاستیک ها خاصیت ارتزاعشون رو از دست دادن، دیگه نمیتونن اون عمل آب بندی رو انجام میدن. در نهایت روغن موتور از طریق سوپاپ ها وارد میشه به محوزه احتراق و همین عامل باعث میشه که روغن موتور در واقع بزنه به سر این شمع ها. دلیل شماره 4، خرابی توی رینگ های پیستونه. ببینید یکی از اون شایع ترین دلایل روغنی شدن سر شمع ها خرابی و لاغر شدن و شکستگی رینگ های پیستونه که برای تشخیص خرابی اینا میشه از طریق تست کمپرس و حالا یک سری علائم نشانه هایی که معمولا کم شدن بیش از حد روغن موتور که در هر 1000 کیلومتر ما بیشتر از 2 لیتر رو هم کم کردن روغن رو شاهد هستیم و تو این حالت معمولا به صورت دائمی دود آبی از اگزوز خارج میشه و بوی بدی رو هم ما استشمام میکنیم که بوی سوختگی روغنه. و یه نکته که هست اینه که تو این حالت تمامی شمع ها روغنی نمیشه و ممکنه حالا یک یا دو تا از شمع ها سرش روغنی بشه که از این طریق هم میشه فهمید که احتمالاً رینگ های پیستون دچار خرابی شدن. دلیل شماره 5، وجود مشکل و ترک های ریز در سرسیلندر. ببینید در برخی مواقع ممکنه خود سرسیلندر دچار ترک های ریز و مویی بشه که همین عامل باعث میشه که روغن موتور نش پیدا کنه به محوزه احتراق و سر شمع ها روغنی بشه که حالا این مورد زیاد شایع نیست ولی خب ممکنه اتفاق بیفته و سر شمع ها رو روغنی کنه. دلیل شماره 6، زیاد ریختن روغن موتور و استفاده از روغن با ویسکوزیته نامناسب. ببینید من اینو بارها توی ویدیوهای قبلیم هم گفتم ولی خب دوباره میخوام اینو بگم چون خیلی مهمه. برخی از دوستان هستن که فکر میکنن هر چقدر روغن موتور زیاد ریخته بشه باعث میشه موتور سالمتر بمونه. ببینید برعکس، وقتی که ما میایم روغن موتور رو بیشتر از اون حد استاندارد گیج میریزیم باعث میشه که روغن توی محوزه کارتل بالا بیاد و با میلنج برخورد کنه که همین عامل باعث میشه که میلنج تبدیل بشه به یه همزن بزرگ و روغن رو هی هم میزنه و همین عامل باعث میشه که روغن کفالود بشه و دماش به شدت بالا بره و باعث بشه استهلاک و حالا خرابی توی موتور هم زیادتر بشه، چون روغنی که حالا رقیق تره تمایل بیشتری داره که از درز ها عبور کنه و در نهایت میرسه به محوزه احتراق که همین عامل باعث میشه که سر شمع ها تو این حالت هم روغنی بشه. در مواردی هم دوستان میان از روغن موتور بی‌کیفیت با ویسکوزیته نامناسب استفاده میکنن که خب همین عامل هم میتونه باعث روغنی شدن سر شمع ها بشه. تو این حالت بهتره که ما همیشه به توصیه سازنده در واقع خودرو توجه کنیم و از اون روغن موتور استفاده کنیم که در واقع کارکنی سازنده پیشنهاد داده و سرخود نیایم از روغن موتور استفاده کنیم که هیچ گونه تطابقی با استانداردهای در واقع سازنده خودرو نداشته باشه. نتیجهش هم این میشه که حالا به غیر اینکه یک سری مشکلات دیگه توی خودرو به وجود میاد باعث میشه شمع ماشینمون روغنی بشه. اما حالا ما چطوری متوجه بشیم که شمع ماشینمون روغنی شده؟ ببینید در مواقعی که احتمال روغنی شدن شمع ها وجود داشته باشه یک سری علائم و نشانه ها رو ما میبینیم که از جملهش میشه به کاهش توان و قدرت ماشین در واقع در سربالای هاست و تو این حالت ماشین تچ کار میکنه چون شمعی که روغنی شده در واقع ترکه لازم رو ایجاد نمیکنه و همین عامل باعث میشه که احتراق ناقص توی ماشینمون به وجود بیاد و باعث میشه قدرت و توان ماشینمون در واقع کم بشه. دومین نشانه لرزش و ریپ زدن ماشینه که خب اینم به واسطه همون احتراق ناقص به وجود میاد. سومیش افزایش مصرف سوخت ماشینمونه و چهارمیش هم مربوط میشه به روشن شدن چراغ چک موتور به واسطه همون دوباره احتراق ناقصی که توی موتور به وجود اومده و باعث شده چراغ چک ماشین هم روشن بشه.
اگه هر نظر یا تجربه‌ای در رابطه با این موضوع دارید میتونید توی بخش کامنت ها برام بنویسید. ممنون از توجهتون. فعلا تا بعد.